امروز برای شما همراهان کانال یک دستور رو قرار خواهم داد، همونجور که در تصویر میبینید نوشته شده که این دستور رو شاید حتی اساتید در کلاس‌های خصوصی خودشون به بهترین شاگردهاشون ندن. اما به مناسبت ماه محرم و اینکه خب عزیزانی که در کانال هستن خیلی ها دسترسی به اساتید ندارن، شاید خیلی درجات بالایی رو هم طی کرده باشن، این دستور رو به صورت مجانی و به صورت هیچ چشم داشتی برای شما قرار میدم. فقط عزیزان از شما چند استدعا دارم. اولیش این هست که دستور رو با دقت گوش بدید، چون چند مطلب هست که من این مطالب رو در طول برنامه خواهم گفت و اینها نکات حساس و کلیدی است که اصلا خیلی ها در همون ابتدا ممکن هست که این برنامه به دردشون نخوره و فقط از شما استدعا دارم به دقت برنامه رو نگاه بکنید. تا انتها چند مطلب مهم رو برای شما خواهم گفت که ازش استفاده بکنید. این دستور بسیار بی‌نظیری است که اولین بار هست در فضای مجازی گذاشته میشه و من این رو در اختیار شما و بقیه عزیزانی که در کانال هستن، دستورش هم اجازه داره برای شمایی که کانال رو حمایت میکنید و عضو کانال ما هستید. بریم تا در ادامه بنده این مطلب رو برای شما آموزش بدم. با نام و یاد دادار پایدار و با درود و عرض ادب به پیشگاه شما گرامیان همراهان کانال، امیدوارم در هر کجایی که هستید به دور از کجی و کاستی و مریضی باشید، همواره تنتون تندرست باشه. یک مطلب رو بارها براتون تکرار کردم عزیزان، اگر میخواید در زندگیتون به نور الهی، برکات الهی برسید، چه در علوم غریبه چه در زندگی معمولیتون، به بزرگترهاتون، به پدر مادرتون خدمت بکنید و این یک رو سرلوحه باشه هم برای خودتون و به کوچکترهاتون رو آموزش بدید. عزیزان، همونجور که در ابتدای برنامه گفتم، این دستوری که امروز براتون میخوام قرار بدم به این منواله. شما وقتی که میخواید یک بزرگواری رو دعوت بکنید، این نیاز داره به این که شما چند تا چیز رو داشته باشید. اول اینکه عاملیت، بعد برید از یک استاد بزرگوار یک اذن موقت داشته باشید. اون اذن موقت رو مثلا برید چله بشینید، به شما روحانیت ها بعد از اینکه خب قدرتمند شدید و اینها بهتون بیان یک حالا عملیات موقتی و اینها بدن و کلی پروسه داره که شاید چندین سال طول بکشه تا اصلا بهش برسید. اما من با توجه به این که شما عزیزان در حالا فضای کانال ما خیلی ها دسترسی ندارن، خیلی ها رو من درک میکنم واقعا، شاید به جای رسیدن، خیلی ها شاید استاد داشتن، استاده کلی هم از اینها پول گرفتن اما در همون ابتدای راه دارن لخ راه میرن و به هیچ جا هم نرسیدن. این دستور رو براشون گذاشتم که در عالم رؤیاشون، حالا یا بعضی هم که چشمشون بازه، در عالم واقعیشون از حضرات بزرگوار قدر قدرت اذنی رو دریافت بکنن که به وسیله اون اذن بتونن بدون هیچ واسطه‌ای ملوکی رو که حالا باز در اونجا بهشون گفته میشه دعوت بکنن و این بسیار بسیار مهمه. اما شروطی داره که همونجور که عرض کردم در ادامه بهتون میگم و تا انتها لطفاً اگر میخواید برنامه رو با قطع و وصل گوش بدید، همین ابتدا از برنامه خارج بشید برید. اگر هم میخواید درست گوش بدید، باید ذره به ذره، نکته به نکته گوش بدید. یکی از مهمترین چیزهایی که من همیشه براتون تکرار کردم و به نظر من خب خیلی هم گوش نمیدن، این هست که اگر میخواید شما در یک کاری مثل همین امور علوم غریبه به اصطلاح موفق بشید، باید از بین صفری که حالا اینجا اصلا تازه وارد هستید تا 100 که حالا اینجا به عملیات اینها میرسید، تا 90ش رو بذارید بر روی روحانیت. خب خیلی از عزیزان مطمئنم گوش نمیدن، باز هم از راه نرسیده میرن دنبال دعوت کردن و مکافات ها، مصیبت هایی که در زندگیشون اتفاق میفته. پس اگر شمایی که دارین برنامه رو گوش میدی میخوای این دستور رو بهش برسی، من گذاشتم اشکال نداره، این 6 ماه دیگه انجامش بده، منتها روحانیتت رو به یک جای حداقل استیبل 10% 20% برسون. از راه رسیدی دنبال این اعمال نرید عزیزان.
این رو من چقدر تکرار بکنم برای شما و چقدر من باور بکنید هیچ کس مثل بنده برای شما دلسوز نیست، چون اصلاً هدف من از این کانال و این راه این بود که سلامتی شما، آگاهی شما به درجه درست برسه و واقعیات ها رو برای شما بگم. این پس اولین شرطش که روحانیتتون رو حداقل به یک جای برسونید که قابل قبول باشه. حداقل اگر مثلا دارید یه چیزی رو میخونید، حتی مدیوم هستید، مثلا در عالم رویاتون چیزی به شما القا میشه، روحانیت تقریبا مقبولتون رو خودتون میتونید دریافت بکنید. من به شما نمیتونم بگم آقای ایکس، آقای وای، آقای زید، آقای هر کسی یا خانم مثلا ایکس وای زی شما این کار رو میتونید انجام بدید یا نمیتونید. اون رو خودتون باید ممیزی بکنید. پس اولین مورد این هست. دومین مورد همونجور که همیشه گفتم ایام قمر در عقربه. ایام قمر در عقرب نمیتونید این رو شروع بکنید. سومین مورد بانوان هستن، بانوانی که فرزند کوچیک دارن یا حامله هستن یا بچه 1 ساله کمتر دارن. بهترین هست همیشه نقطه ایمن رو دقت بکنید تا 30 ماهگی سعی بکنید اگر بچه کوچیک دارین این کارها رو انجام ندید. از زمانی هم که حاملگیتون 3 ماه به بالا میره این کارها رو انجام ندید. مطلب بعدی برای کسانی هست که پدر مادر پیری دارن و در یک اتاق زندگی میکنن. اتاق مجزا حالا باز یه مقداری مطلبش فرق میکنه. در یک اتاق زندگی میکنی، یه اتاق کوچیک دارید، میرید همونجا پدر مادرتون پیره دارین کارا یا بچه کوچیک دارید این کارا رو انجام میدید. خواهش میکنم این کارا رو نکنید. مطلب بعدی این هست برای انجام این عمل شما حتما باید اتاق مجزا داشته باشید. نمیتونید در یک اتاق عمل رو انجام بدید. یکی دیگر از مطالبی هم که بسیار بسیار مهمه در قسمت آخری برنامه به شما خواهم گفت که رمز موفقیت هست و من بعد از اینم میخوام در برنامه ها سوالهایی رو مطرح بکنم. ببینم واقعا چند نفر از عزیزان هستن که برنامه رو به دقت و مو به مو گوش میدن و آیا متوجه میشن. اون عزیزانی هم که در اون برنامه‌ای که گفتم بسته راه میانبر بهشون تعلق میگیره، انشالله در عرض همین هفته براشون قرعه کشی انجام میشه و نام 1-2 تا از عزیزان رو من بسته رو به عنوان کسانی که سوال رو درست پاسخ دادن به بسته رو به اونها هدیه میکنم و از اینکه جواب درست دادن سپاسگزارم. خب بریم و شروع بکنیم عمل رو. خب اولین چیزی که باید بدونید عزیزان در این عمل شرط سن هست. سن شما حتما باید بالای 19 سال باشه. بهتر است 21 سال به بالا باشید. 19 به بالا و بهتر 21 سال باشید. اگر مثلا 17 سالتونه، 16 سالتونه، 18 سالتونه انجام ندید. شرط سن رو رعایت بکنید. در مورد مسئله‌ای که خیلی خیلی مهمه و باید شما بدونید این هست که این عمل در ابتدای ماه قمری هفته اول و نهایتاً هفته دوم باید شروع بکنید. روزهایی که میتونید شروع بکنید طبق معمول برنامه‌ای که قبلا گفتم: 1 شنبه، 2 شنبه و 5 شنبه. از شروع این جور اعمالی که بنده میذارم در روز شنبه، در روز 3 شنبه، در روز جمعه و اینها بپرهیزید، مگر اینکه بنده به شما این رو گفته باشم که میتونید شروع بکنید. این رو پس یادتون نره. خیلی خوب، قبل از اینکه بریم سراغ ادامه برنامه و برنامه رو ادامه بدیم، برای اینکه هم به کانال کمک کرده باشید که متاسفانه کانال ما میدونید خیلی کانال غریب افتاده اصلا این کانال و حمایت‌های آنچنانی نمیشه مگر عده دوستانی که همواره با ما همراه هستن زحمت بکشید، برای اینکه واقعا این دعوات دوستان خیلی قدرش رو نمیدونن. میلیاردها تومان باید برید دنبال اینا خرج بکنید تازه یه نفر رو پیدا بکنید دستور درست با اذن عاملیت درست بهتون بده که اونم پیدا نمیشه به همین مفتی توی فضاها. و بنده اینا رو براتون اصطلاحاً میگذارم. شما دیگه از یک لایک و از یک کامنت، 2 تا کامنت انگلیسی برای ما نزنید واقعا، و بعد هم دنبال نباشید که واقعا
حمایت خشک و خالی نمیخواد بکنید، اون موقع مثلا طرف میاد میگه آقا من میخوام فلان دستورم استفاده بکنم. خب شما هنوز در غرور و منیت به سر داری میبری دیگه. از گذاشتن 2 تا کامنت انگلیسی، زدن لایک باعث میشه این برنامه توسط الگوریتم یوتیوب در اختیار بقیه عزیزانی که نیازمند این برنامه هستن و جستجو میکنن قرار بگیره. بعد هم عزیزانی که در کانال عضو نیستن خوشحال میشیم به جمع ما بپیوندید، عضو بشید، سابسکرایب بکنید و حتما این زنگوله رو عزیزان بزنید و بگذارید روی همه اول که اولین لحظه‌ای که برنامه براتون آپلود شد از این استفاده انشالله شما بتونید خبردار بشید استفاده بکنید. عزیزانی هم که در خارج هستن میتونن از طریق گزینه سوپر تانکس کانال رو حمایت بکنن. سپاسگزارم از لطف عزیزانی که همواره با ما همراه هستند و کانال رو حمایت میکنند. لطفاً حمایتاتون رو زیادتر بکنید، شیر بکنید، برنامه رو تو کانال بالغتر بشه. بسیار خوب، پس متوجه شدید که چه روزی باید شروع بکنید. این عمل عزیزان بخور داره، بخور فقط آغاز نیست، این بخور باید تا زمانی که عمل رو ادامه میدید عمل بخورش ادامه پیدا بکنه. بخورش چه هست؟ کندور یا همون لبان اونسا به اضافه دانه اسپند. من معمولا بخورهاتون رو آسان براتون قرار میدم و برگ گل محمدی و بخورهای عجیب غریب براتون قرار نمیدم به خاطر اینکه بتونید راحت تر در دسترستون باشه و همه چیز رو سعی میکنم براتون آسون قرار بدم. خب این بخورم عزیزان باید زمانی که عمل رو شروع میکنید همواره بسوزونید. حالا نمیخواد زیاد دود بکنید خفه بشید تو اتاق، یه مقداری بندازید هر از چنگایی که اون دود مداومت داشته باشه در اتاقتون. این عمل حتما عزیزان باید از شمع استفاده بکنید. نمیتونید در نور لامپ باشید، حالا شمعتون یا 1 دونه باشه یا 3 شمع باشه دیگه، خودتون میدونید این رو که 1 شمع یا 3 شمع بگذارید به این صورت که اینجا میشینید در جلوتون باشه. بسیار خوب عزیزان دوستان، این عمل اگر در اون خط مندل بکشید بسیار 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 مهم است. حالا عزیزانی میگن ما خط مندل نمیکشیم، دوستم نداریم دیگه، خودشون میدونم، ولی از نظر بنده باید برای سیفتی و اون برای ایمنی و محافظتتون حتما خط مندلتون رو بکشید. اگر چاقو هم دارید به این صورت چاقو رو بعد از کشیدن مندل میگذارین لبش به سمت خودتون باشه و خط مندلتون هم دیگه من بارها گفتم بازارم یه چیز کوچیکی بکنم و زمانی که خط مندل رو میخواد بکشید عزیزان از این نقطه شروع میکنید به صورت پاد ساعتگرد خط مندلتون رو میکشید 7 بار. هر باری که رسیدید به این نقطه آیت الکرسی رو دوباره میخونید، دوباره میرسید به این نقطه دوباره میخونید، فقط چاقوتون رو بر ندارید مندلتون قفل بشه و بعد هم میشینید داخلش هستید دیگه. نباید برید بیرون یا از بیرون بکشید وارد بشین، اصلا دیگه مندلتون بسته نمیشه، مثلا الکی کاری رو کردید. پس این رو هم یادتون. حالا من در مورد آداب مندل کشیدن باز یه برنامه براتون درست میکنم، هرچی فکر کنم قبلا درست کردم. بسیار خوب، این عمل رو طبق معمول همیشه من به 2 قسم تبدیل میکنم. یه قسمش بعد از نماز، حالا عزیزانی که میخوان نماز بخونن یا نمیخونن دیگه خودشون میدونن. اونایی که نماز میخونن بعد از هر وعده نمازشون عمل رو به این صورت همون جایی که نشستید ابتدا عزیزان 21 استغفار مخصوص، بعد هم 72 مرتبه آیت الکرسی میخونید و به بدنتون، به دستهاتون، به دوربرتون میدمید به همین صورت و تمام. این عمل بعد از نمازتون هست که به همین آسانی و سادگی. اما عمل بعد که عمل نیمه شب، عمل نیمه شب راست کی باید شروع کنید عزیزان؟ من بارها گفتم و یکی از عواملی که اصلا موفق نمیشن خیلی ها همینه. هر ساعتی که شب اول و هر مکانی که شب اول شروع کردی تا آخر همون ساعت همون مکان، مثلا اگر 10 شروع کردی تا آخر باید همون ساعت 10 و همون مکان. این خیلی خیلی مهمه عزیزان، یادتون نره. عمل عزیزان 21 روزه. اگر 21 روز اول موفق نشدید یه تایم استراحت میکنید، دوباره 21 روز بعدی رو شروع میکنید که مطمئنا موفق خواهید شد. بسیار خوب،
مطلبی که باید شما اینجا بدونید این هست که خب همیشه من بهتون گفتم اسراف تحسین در وهله اول در برنامه گذاشته توضیح دادم، برید برنامه گذاشته رو ببینید. و همیشه گفتم 14 صلوات مخصوص ابتدا و انتهای هر عمل باید بخونید و قبل از خارج شدن از اتاق هم حتما عزیزان تحسین خروج رو استفاده بکنید. خب وارد اتاق میشید. من توصیه میکنم ساعت 10 شب وارد بشید که تا قبل از ساعت 2 شب باید عملتون تموم شده باشه دیگه، به ساعت 2 بعد نرسه. ساعت 10 شروع بکنید که دیگه نهایتا تا قبل از 2 قال قضیه کنده بشه و تموم بشه عملتون. وارد اتاق شدید، حالا ابتدا اسراف و بعد تحسین خودتون رو انجام میدید، بعد خط مندلتون رو میکشید، وارد خط مندلتون میشید و بعد 14 صلوات و استغفار مخصوص، شمعاتون اینا رو دیگه روشن کردید ابتدا، بعد مندل میکشید که دستتون رو بیرون نکنید از اون خط مندل و اینها و شروع بکنید به عمل. حالا عمل به چه صورت هست؟ عمل به این صورته که عزیزان شما یه تیکه کاغذ بر میدارید، بالا این کاغذ می‌نویسید 786، پایینش هم می‌نویسید الله لا اله الا هو الحی القیوم، این قسمت پایین. بعد در مورد اون چی که خواسته شما در مورد این اذنه اینجا می‌نویسید، هر چی خواسته دارید دیگه. مثلا من میخوام با فلان مثلا بزرگوار ارتباط برقرار بکنم، خواستتون رو اینجا می‌نویسید، نام مادرتون رو حتما باید ذکر بکنید و این رو میگذارید به همین صورت که عملتون رو داره انجام میدید جلوتون. شب هم تام میکنید میذارید زیر سرتون، اینا رو قشنگ انجام بدید. ضمناً عزیزان این رو بدونید که این عمل حداقل از این 21 شب حداقل باید 7 شبش رو در اون اتاق بخوابید. ضمناً گفتم یک نکته کنکوری داره و یک نکته مهم داره که در پایان برنامه بهتون میگم. بسیار خوب، وارد عمل شد، وارد کار شدید، نشستید و کاراتون رو انجام دادید. حالا شروع میکنید به انجام عمل. ابتدا عزیزان 21 مرتبه سوره چی میخونید؟ والشمس. 21 مرتبه سوره والشمس رو خوندید، 3 مرتبه سوره الملک رو میخونید و 3 مرتبه سوره قاف. این رو 3 مرتبه، اینم 3 مرتبه پشت سر هم میخونید. یعنی این که خب با یک بسم الله الرحمن الرحیم میخونید، این رو هم به همین صورت با یک بسم الله الرحمن الرحیم، به همون صورت دوباره بسم الله الرحمن الرحیم، دوباره 3 مرتبه سوره قاف و به همین کاغذی که هر بار خوندید میدمید. بعد اینکه 3 مرتبه سوره قافتون تمام شد عزیزان میرید سراغ سوره یاسین. سوره یاسین در هر مبین که رسیدید این دعایی که من بهتون میگم رو باید بخونید. اللهم یا قادر یا مقتدر یا علی و یا عظیم یا غفور و یا رحیم انت رب الذی لیس کمثله شیء و هو علی کل شیء قدیر. اللهم یا قوی یا متین یا کاشف الحجاب یا قاضی الحاجات اقضی حاجتی فی هذه الورقه به حق انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. خب اللهم یا قادر یا مقتدر یا علی یا عظیم یا غفور یا رحیم انت رب الذی لیس کمثله شیء و هو علی کل شیء قدیر. اللهم یا قوی یا متین یا کاشف الحجاب یا قاضی الحاجات اقض حاجتی فی هذه الورقه و حق انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. بعد بقیه، حالا این رو میتونید یک بار بخونید یا میتونید 3 مرتبه بخونید. بعد بقیه سوره رو همینجوری ادامه میدید تا به انتهای سوره یاسین
برسید. انتهای سوره یاسین که رسیدید عزیزان، قبل از اینکه پاشید و از مندل خارج بشید و اون اصطلاحاً ابتدا تحسین خروج بخونید، با پای راست از مندل خارج بشید، این باید سر به سجده بگذارید و وقتی سر به سجده گذاشتید این رو میگید: یا قوی یا متین، ایاک نعبد و ایاک نستعین. این رو هم 21 مرتبه میخونید. و اما اون نکته مهمی که من بهتون گفتم عزیزان دوستان، شما باید هر روزی که میگذره، از اون روزی که شروع میکنید، هر روزی برای اینکه عملتون بسیار قدرتمندتر بشه 7 کاسه شیر برنج درست بکنید و به یکی رو خودتون بخورید، 3 تا بدید به آقا، 3 تا بدید به خانم. میتونه اون مثلا سهم آقا به پسر بچه هم بدید، سهم خانم به دختر بچه هم بدید. اگر هم نتونستید 7 کاسه شیر برنج بدید، هر روز خیرات میکنید به اندازه توانتون، کسی نمیگه، ولی قدرت این کار بهترش در این مسئله شیر برنج و دادن شیر برنج. یادتون نره عزیزان، این دستور بسیار بسیار قدرتمندی، فقط هم در ماه محرم نیست، در هر ماه میتونید انجام بدید. اما مطلبی که باید شما عزیزان بدونید حفظ و رازه، یعنی حفظ اون رازی که شما در دلتون دارید. به دیگران رازتون رو ابراز نکنید، نمیدونم من کار فلان دارم انجام میدم، من این مرحله رو گرفتم، مگر این که گوشی باشد که عامل باشد و آشنا باشه عزیزان. انشالله که عملتون حالا از شبهای 11 15 16 19 بعضی هم هستن خب مدیوم ها قدرتمند، ممکن از شب دوم سوم اجابت بشن و بزرگان در خوابتون میان، در رویاتون میان، حالا یا 3 نفرن یا 5 نفرن یا 7 نفرن، تعداد زیادترین میان و به شما یک چیزی رو هدیه میدن، یا میگن آقا شما اجابت شدی، این کاغذ رو بگیرین، نشان مثلا عهدی که ما با شما داریم برای اینکه اجازه رو بدیم که شما مثلا فلان کسان رو که اونجا نوشتی میتونی دعوت بکنی یا نکنی. ممکنه از بهتون بگن نکنید، این هم هست عزیزان، ولی انشالله که براتون اجابت بشه. اگر هم نکته کنکوری، اگر هم خواستید عمل رو انصراف بدید، یادتون نره که برای انصراف عمل 7 سوره توحید میخونید و بعد از اینکه 7 سوره توحید خوندید 7 حمد میخونید و در هر باری هم که 7 بارتون تمام شد 7 بار میگید انصرفو، ما انصراف دادم از این عمل و هرچه به واسطه این عمل وارد زندگی من شد، هر کاری کردم که ارتباطی گرفتم تمام بندهای ارتباطی پاره بشه و هرچه وارد زندگی من شد به مکان خودشون بازگردن، از این عمل انصراف دادم. بارک الله فیکم و علیکم. بعدم میتونید شیر برنج درست بکنید، فردا اون عمل خیرات بکنید، یک خیراتی حالا کمک به فقیری و اینها میتونید انشالله انجام بدید به عنوان کفاره عملتون. انشالله که این عمل براتون بسیار کارساز، گنج رو، قیمتش رو بدونید، قدرش رو بدونید و کانال رو حتما عزیزان حمایت بکنید. این کانال واقعا اگر من شخصه اون زمانی بودم که دنبال این علم بودم، همچین کانالی در دسترس من بود، من حاضر بودم برم صاحب کانال براش به اصطلاح تلمذ بکنم، در درگاهش هر روز برم در خونش رو جارو. ولی بنده هیچ موقع گفتم، شما همیشه گفتم هیچ موقعی نیست که شما از من بشنوید شما من دین دارید. ندارید. اگر به من دین احساس میکنید به پدر مادرتون خیر بکنید، به مردم خیر بکنید، ولی لااقل این کانال رو حمایت بکنید و این کمترین کاری است که میتونید انجام بدید. امیدوارم که در پناه دادار پایدار باشید. کانال لایو رو هم حتما سابسکرایب بکنید و کانال های دیگه که در اولین کامنت پین شده، تا برنامه بعدی، تا پرسش و پاسخ لایو بعدی، دادار پایدار یار و یاور شما گرامی.